محبان جهان رفتن ز دنیا صد دری. ای محبان جهان رفتن ز دنیا صد دری. کاسه دور است آمد نوبتی ما صد دری. ایمنی دایم در آنجا بینی در هر جا اجل. نیک بد را یک بها در خاک سودا صد دری. رفت هنگامی بهار آمد و فضلی خزان. رفت رنگ و بو از این گلهای رعنا صد دری. عاشقان رفتن از این دنیای فانی یک به یک. احتراز از یوسف و میل زلیخا صد دری. در سر پل این عمارت ها کمال ابلهی است. کیشه واقف از این آواز غوغا صد دری. ای جنون سالها اندر گلستان وجود بود، اکنون می پرد این مرغ دانا صد دری. در غریبی ها نمی یابم یکی همدم دری. در غریبی ها نمی یابم یکی همدم دری. می فشاند گردلم هر لحظه ابری غم دری. با هوای نفس کردم در جهان ها و هوس. می نکردم فکری کاری خویش چون ادهم دری. خیرمنی عمرم به غفلت رفت برباد فنا. سالها در معصیت بگذشته شد برهم دری. تا شدم واقف که وقتی کشتکاری من گذشت. می روم با نامه اسود زادی کم دری. ای جنونی کاروان رفتن بودن تا بکی. ای جنونی کاروان رفتن بودن تا بکی. می کند واقف مرا پیکی اجل هم صد دری. مخند اینجا که مژگانی تگریان است در فردا. خداوند جل جلاله میگه فلیضحکوا قلیلا ولیبکوا کثیرا. کم بخندید، دنیا جای بسیار خنده نیست، خنده کم کنین. رسول الله تبسم میکردن، حتی خنده قهقهش کسی نشنید، فقط تبسم. دنیا جای خنده نیست، جای خیانت نیست، جای حسد غیبت نیست. همه موقتی هستیم، همه مهمان هستیم. مخند اینجا که مژگانی تگریان است در فردا. اگر ریزی در اینجا عشق خندان است در فردا. به اندوهی قیامت زرد کن رخساره گلگون. بسانی شمس انور ماهی تابان است در فردا. مکن جور ستم بر جان خود از ترک فرمانش. بغیر عقبه های هفت درکه سوزان است در فردا. کسی گر در اینجا خیرمنی طاعت نبردارد. بسد افسوس حسرت ها پشیمان است در فردا. چرایی کل همش با جلوه این ظالم نازی. ولیکن عیشگاهی خاکساران است در فردا. به محشرگاه گر هر کس به هر سوی روان گردد. به محشرگاه گر هر کس به هر سوی روان گردد. که میلان جنون سوی جانان است در فردا. فردا روز قیامت هر کس به هر دوان روان است، اما میل اشتیاق جنونی فقط به سوی جانان است، به سوی پروردگار یکتاست، عاشق الهی است. و آخر